اقلیما لطفاً وایسا بهم گوش بده. نمیخوام، لطفاً بذار برم. اقلیما به خاطر من لطفاً. تو لطف داری اما نمیتونم این کارو بکنم، برام سخته. من درک میکنم، حرفتم قبول دارم. من دوستیمو با فرید به خاطر تو تموم کردم. نمیخواد چیزی رو به خاطر من تموم کنی. اصلا بذار برم. نمیتونم دوستی تو به خاطر فرید از دست بدم. اقلیما تو لطف داری اما خواهش میکنم. آبرو از دوستی برام مهمه. به خاطر دوستی میتونی ببخشی؟ لطفا. بعد از اون دفعه حرفتو باور نمیکنم. آدم عاقل یه بار گزیده میشه، نه 2 بار. اما من این دفعه دارم از صمیم قلبم عذرخواهی میکنم. واقعا عذر میخوام اقلیما. من نمیتونم تحمل کنم که به خاطر من از دانشگاه بری. خواهش میکنم اقلیما، لطفاً به حرفم گوش کن. من قلباً ازت عذر میخوام. خواهش میکنم از اینجا نرو. کسی که بقیه رو مسخره کنه مسخره میشه. حالا فهمیدی آقا فرید؟ به این میگن انتقام. دیگه لازم نیست ادامه بدی. این نقشه من بود. عمدن اومدم پیش تو گفتم اقلیما میخواد بره. دیدی؟ نقشم دقیقاً جواب داد. خیلی خوبه. اما این بار واقعا از صمیم قلبم ازت عذرخواهی کردم. واقعا؟ اما برای چی؟ بعضی چیزا دلیل نمیخواد. آدم به خاطر دلش انجام میده. با اجازه. بریم؟ آره بریم. پسرم حداقل 1 دقیقه دیگه صبر کن باشه. تو خدا تخم مرغا رو سرم نشکنی. بابا همون دعا کافی بود دیگه. دارم این کارو میکنم که شغل پیدا کنی، عاقبت به خیر بشی. این کارا دیگه زیاده رویه. همون دعا کردن کافیه. اگه موفق بشی باید با 2 بسته شیرینی برگردی خونه، چون میخوام یه بسته‌شو به رمال بزرگ بدم. فهمیدی؟ خیلی خوب میشه. جوری میگی انگار قبول شده. انشالله 100% قبول میشی. این بار کار خیلی مهمی انجام دادم و نگران نباش. دشمنان نمیتونن این بار چشمت بزنن. اگه این بار بخوان تو رو جادو کنن، این خودشونن که جادو میشن. آره اینجوری میفهمیم که کی باهامون دشمنه. پسرم همشونو میشناسیم. حالا اجازه هست برم؟ صبر کن. وقتی رفتی بیرون اینا رو بنداز یه گوشه. بذار باشه. خب نیمرو میکنم. نه عزیزم بدش به من ببینم. خودم میندازمشون. تو برو. باشه فعلا. خدا مراقبت باشه. انشالله موفق باشی عزیزم. برم که بندازمش یه گوشه. سلام علیکم خواهر. چطوری تو؟ چی شده؟ کپکت خروس میخونه؟ دانشگاه خوش میگذره نه؟ آره شاید. بین آره یا شاید فاصله زیادی است. تا الان باید بگی آره خیلی هم خوبه. امروز وسط شوخی‌ها خیلی چیزا جدی شد. خیر باشه. چه سرتای قضیه رم سریع جمع کردی؟ بعضی ماجراها باید سریع گفتشن وگرنه آدم ازشون عقب میمونه. با این تعریفا انگار از قافله عقب نموندی. تازه جلو هم زدی. حالا اسمش چیه؟ فرید. اسم قشنگیه. چی میگی خواهر؟ سال بالاییه، همینو بس. چرا جا زدی؟ سال بالایی باشه مشکلش چیه؟ اصلا کجا نوشته کسی نمیتونه عاشق سال بالاییش بشه؟ چی داری میگی؟ موضوعی نیست. آره فرید پسر خیلی خوبیه، یکم شیطونه، خوش تیپه و همین. اینجوری که تو داری نشون میدی این قضیه قرار نیست به این راحتی حل بشه. دیگه داری الکی بزرگش میکنی خواهر. اقلیما خانوم،
دیگه کارت تمومه. تو ما رو قورت دادی. خیر انشالله. چی داری میگی؟ من که گرسنمه، میرم یه چیزی بخورم. خب پسرم، فکر کنم باید برای انترنی اقدام کنی. تا الان به 2 دانشگاه درخواست دادم پدر. عالیه. پسرم تو کارت عالیه. راستی ماهنور بهم زنگ زد. برای عروسی فامیل شوهرش میاد. شاید یه ماه بمونه. واقعا؟ برادر اویس هم میاد؟ نه، اون میخواد با دالی بیاد. درست. خوبه، خیلی به همون خوش میگذره. دالی کم کم داره زبون باز میکنه. ولی من که واقعا دوست ندارم بره دبی. چی کار میتونه بکنه؟ خانواده شوهرش اونجاست. یادت آخرین بار دالی چجوری مریض شد؟ همیشه موقعی که میخواد بیاد تعطیلات اتفاق میفته. از روزی که ماهی ازدواج کرده همیشه یه اتفاقی برای خانواده شوهرش میفته. درسا پشت خطه، اینو باید جواب بدم. پسرم حداقل شامتو تموم بعد کن. تلفن میخورم. رفت 2 ساعت حرف بزنی. ببین، خونه درسا که کنارمونه، اما چرا این بچه‌ها با هم تلفنی حرف میزنن؟ من که اصلا متوجه نمیشم. داشتم فکر میکردم بعد از تموم شدن درسش فرید دیگه باید ازدواج کنی. این خیلی خوبه. تو مادرشی و داری اینو میگی. بذار پسرم اول از زندگیش لذت ببره. میتونن بعد از ازدواجم لذت ببرن. بعد ازدواج؟ آره. کسی رو میشناسی بعد از ازدواج لذت برده باشه؟ مگه تو نمیبری؟ بله کاملا حق با توه. کاملا قبول دارم. اصلا من در اوج لذتم. هر روز دارم لذت میبرم. چرا نمیگی نمیتونی بدون من زندگی کنی ها؟ چیه میخندی؟ جوک که نگفتم، واقعیته. خوشبینیت. عجب، پس من خوشبینم. تو که انقدر باهوشی بگو ببینم، کی بیام دنبالت؟ آقای دکتر، باید یه هدیه برای تولد مادرم بخرم. میخوام غافلگیرش کنم. باشه. تو آماده شو، خودم میبرمت خرید. باشه، خداحافظ. سلام علیکم خاله جون. علیکم سلام، حال شما چطوره؟ من که خوبم، شما چطورین؟ منم شکر خدا خیلی خوبم. باید پدر و مادرت هم با خودت می آوردی. 2 دکتر که داشتن شام میخوردن. درسا به من زنگ زد، منم سریع خودم رسوندم که آخ خیره ایشالله. بله خیره، خیلی هم خیره. درسا خیره دیگه، درسته؟ بله مادر، بله چیزی نیست. شما 2 قراره با هم جایی بریم؟ ما 2 که بله، ما میخوایم بریم جایی. بله مادر. این موقع شب آخه. این موقع؟ خب کجا؟ بستنی میریم مادر. بستنی؟ بله دیگه. زنگ زد بهم گفت فرید من دلم بستنی میخواد. گفتم اب نداره که، با هم دیگه میریم بستنی میخوریم، هیچ مشکلی نداره. خب چرا اینقدر قضیه رو پیچیده میکنیم؟ اگه میخواین بستنی بخوریم بله. برین و زود بریم برگردیم. زود. باشه مامان. دیر وقتی. من کیفمو بیارم. ببخشید خاله جون، مزاحم شد. راستی چی میدیدین؟ پسرم درسا همیشه داره کانال آشپزی میبینه. درسته. هرچی میپذره ما داریم امتحان میکنیم. چه جالب. اومدی؟ خدافظ. خدا نگهدار، به سلامت. 7 قل هوالله. این 2 خیلی به هم دیگه میان. دمت گرم دختر، تو تاریخ این دانشگاه رو عوض کردی. همیشه اذیت‌ها سر تازه واردا بود، اما تو علیه سال بالایی شورش کردی. آره لازم بود. فرید فکر کرد من ضعیفم و میتونه زور بگیره. آره، حداقل خودتو خوب جلوی بقیه نشون دادی. کسایی که نمیدونن چجوری خودشونو ثابت کنن توی ترسشون گم میشن. بیا حرف زدن رو تموم کنیم، خیلی گرسنمه. بریم یه چیزی بخوریم. منم خیلی گرسنم شده.
کجا میریم بچه؟ چطور؟ میریم یه چیزی ای بخوریم. بابا اجازه بدین یه لحظه تشریف داشته باشین. یه خبر خوب برای شما دوستای عزیز دارم. بفرمایین. منظورت چیه؟ یه پیتزای خوشمزه برای دوست جدیدم. دمت گرم فرید. نه برای تو نه، واسه دوست جدیدمه. تو قدیمی حساب میشی. تو چقدر بدجنسی. فقط برای اقلیما؟ بله برای ایشونه. برای اقلیما خانم پیتزا آوردم. چی شده مهربون شدی؟ سوال داره؟ واسه اینکه دوست جدید پیدا کردم. معلومه خیلی زود تصمیم گرفتی. خیلی خوبه که آدم تصمیماتشو زود بگیره نه؟ دورسا کجاست؟ دورسا رفته اسلام آباد ولی زود برمیگرده. اگه اونم اینجا بود خیلی خوب بود. فکر کن دورسا هم هست. بیا جبه رو باز کنیم. الو عرض کردم این برای اقلیماست. الکی الکی خودتون ننداز وسط. خوب گوش کن. اقلیما دوست منه و بدون منم یه گاز هم نمیزنه. عجب. بذار ببینی. واو، معلومه خیلی خوشمزه است. ببخشید من خیلی گرسنمه. اقلیما؟ نه بدون تو که یه گازم نمیزنم. زود باش بخور بیا. باشه بیا با هم بخوریم. اول تو یه گاز بزن. بخور. شما دوستای خیلی خوبی هستین. قبل دانشگاه هم با همدیگه دوست بودین؟ آره پیتزاش واقعا خیلی خوشمزه بود. مزهش زیر زبونم. دورسا مگه نرفتی اسلام آباد؟ فرید گفت خیلی وقت رفتی اونجا. من کاری ندارم که بخوام برم اسلام آباد. من از صبح همینجا. اما فرید خودش گفت که از دیشب رفتی اسلام آباد. آره. بازم گول حرفای فریدو خوردی؟ انگار وقتی کسی اذیت نکنه آرامش نداره. پس دوباره گولشو خوردی. آره اما امروز نمیدونم چرا از شوخیش اصلا ناراحت نشدم. عجیبه. پس انگار قبولش کردی. نگران نباش توی دوستی اشکالی نداره. بیا. الو سلام علیکم داداش. چطوری؟ من حالم خوبه. وایسا مادر رو صدا کنم. مادر داداش زنگ زده. رشید زنگ زده؟ سلام علیکم مادر. علیک سلام پسرم. حالتون چطوره؟ من خدا رو شکر حالم خوبه. تو مراقب خودت باش. منم مراقبم مادر. پسرم زودتر بیا پاکستان. دختری خیلی خوشگلی برات دیدم. اما برای تو هیچ عروسی بهتر از آبید نیست. مادر من الان دارم به خاطر مهاجرتم سختی میکشم. من عاشق پاکستانم اما شاید نتونم با یه دختر پاکستانی ازدواج کنم. منظورتو نمیفهمم عزیزم. من اینجا با یه دختر ازدواج کردم مادر. منتظرم که شما بیاین تا بهتون نشونش بدم. چیو؟ الو؟ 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 چی شده مادر؟ چی شده؟ چی شده زیبا؟ چرا انقدر حالت بد شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ نمیدونم دایی. مادر حداقل بگو چی شده؟ زیبا چی شده؟ چرا انقدر نگرانی؟ یه چیزی بگو خواهر. نمیدونم دایی. داداش زنگ زد بعدش اینجوری شد. چی شده؟ پسرت حالش خوبه؟ رشید اونجا با یکی ازدواج کرده. ازدواج؟
انتظار نداشتم همچین کاری بکنه. رشید پسر مطیعی بود. منم تعجب کردم که چرا مهمترین تصمیم زندگیشو بدون اطلاع من گرفته. خودتو عذاب نده خواهر. اون باید ازدواج میکرد این کارو کرد. داداش، رشید کاری کرد که حتی نمیتونم بهت نگاه کنم. توی زندگی همیشه میخواستم آوید عروسم باشه و به وقتش این دوتا با هم عروسی کنن. میگم شاید مجبور بوده این کارو بکنه. اون چطور مجبور بود؟ اون مادرش هم فراموش کرده. داداش، لطفاً منو ببخش. من شرمنده‌ام داداش. من شرمنده‌ام. میدونین که من نمیتونم اشکای هیچ دختری رو ببینم. تحمل ندارم. اشکاشم پاک میکنی لابد. خب اگه خیلی معصومانه نگام کنه شاید مجبورشم این کارم بکنم. آره چرا که نه. بهتره کارخونه دستمال کاغذی باز کنی و بزرگ روش بنویسی برای پاک کردن اشکای دخترا. به اقلیما حسودی میکنی؟ بره به درک. این چه حرفی میزنی زشته؟ تو برای اون درسا وایس. باز من هر چی که بگم تو میگی اشتباه میکنی. تو همیشه اینجا اسم یه نفر رو میاری، زیبا زیبا زیبا. اگه غذا بپزیم باید بهش بدیم. اگه چیزی داریم اول باید به اون بدیم. تو همه خوشی‌ها و ناخوشی‌ها کنارشون بودیم. حالا این پاداشمونه؟ بهت که گفتم سلیمه. موضوع گرفتن گرین کارت. آقا سامی ممکنه تو گول بخوری آره، اما من نه. ازدواجه، چه به اجبار باشه چه نباشه. اون تنها پسر فامیلمون بود. اون وقت این کارو با همون کرد. اما دارم بهت میگم من هیچ وقت اونو نمیبخشم. این چه حرفیو که میزنی؟ زیبای بیچاره خودش هم حالش بده. حالش بده؟ این ماییم که داغونیم. خوابمونو ازمون گرفته. ازدواج کردن رشید یه موضوع عادی نیست. آوید؟ حداقل بذار من با تو حرف بزنم آخه. داداش من نمیتونم تصور کنم بدون اطلاع دادم به مادر ازدواج کردی. مریم تو درک نمی کنی. من مجبور شدم. آخه من نمیفهمم کی مجبورت کرد اینجوری به خانوادت پشت کنی. محبتم به تو و مادر یه طرف، اما مجبور بودم. باید مدارکمو ارائه میدادم. اگه مدارکمو ثبت نمی‌کردم شهروندی اینجا رو بهم نمیدادن. مریم لطفاً حرفمو باور کن. اگه گرین کارت بگیرم تو و مادر میتونیم بیاین پیشم آمریکا. میفهمی؟ و خواسته مادر چی؟ اون دلش میخواست با دختر دایی آوید ازدواج کنی. من نمیتونم با آوید زندگی کنم.
من میخواستم با یه دختر موفق آمریکایی ازدواج کنم. هاوید سطح تحصیلاتش به من نمیخوره. چطور میتونم با اون زندگی کنم؟ داداش باید همه این حرفا رو قبل از ازدواج به ما میگفتی. حداقل مادر ناراحت نمیشد. مریم لطفاً سعی کن براش توضیح بدی. مطمئنم بعد از اینکه جاویرا رو ببینه خوشحال میشه. از این مطمئنم. چطور توضیح بدم؟ فکر کردی آخه این کار آسونیه داداش؟ باید ازدواجمو ثبت کنم و مدارکمو تحویل بدم. خودت میدونی که بدون شماها من نمیتونم خوشحال باشم. به خاطر همین لطفاً بیاین. ویزاتون آماده شده. فقط باید براتون بلیط بفرستم. سعی کن برای مادر توضیح بدی. داداش من چجوری به مادر توضیح بدم؟ بس کن آوید. برای رشید داری گریه میکنی؟ مامان همین تو بودی که باعث شدی به رشید فکر کنم. آره اصلا من غلط کردم. اون پسر زیبا بود. فکر کردم پسر حرف گوش کنیه. ما به همه چیز فکر کردیم. اینکه کلی هدیه بگیریم و خواهر از آمریکا به هم زنگ بزنه و هدیه‌هاشو به دوستاش نشون بدم تا حسودیشون بشه، اما نمیشه. حالا اگه چیزی بگم میگی اشتباه میکنی مادر. پدرت همه زندگیش از دختر و پسر خواهرش تعریف میکرد. بچه‌های زیبا اینجورین، زیبا خوب تربیتشون کرده. هر بار منو باهاشون مقایسه هم میکرد. مامان من باید با کسی ازدواج کنم که خارج از کشور تا به همه نشون بدم پسرش تنها خواستگار من نبوده و بهتر از اونم وجود داره. انشالله. خواستگارای تو هم کم نیستن. حالا میبینی. خودم برات یه پسر پیدا میکنم که خارج کشور باشه عزیزم. حالا دیگه گریه نکن. برای کی گریه میکنی؟ اون داره خوش میگذرونه و کیف میکنه. اون وقت تو داری گریه میکنی. بس کن. تو رو خدا دیگه گریه نکن. من از دلداریت خسته شدم. تو از گریه خسته نشدی. بس کن دیگه. الو مریم چه خبر شده؟ شنیدم رشید ازدواج کرده. درست شنیدی. وای از رشید انتظار نداشتم. داداش میگه که باید مدارکشو ثبت میکرد و باید ازدواج میکرده و حالا برای عروسی دعوتمون کرده. خب مشکلش چیه؟ مادر خیلی عصبانیه. داداش گفته من راضیش کنم که هر جور شده بیاد. حتما خیلی نگران و ناراحته. خیلی زیاد. بهم بگو مصاحبت چطور بود؟ راستش تا نتیجهش نیاد که نمیفهمم. بازم خوبه. گوش کن. زندایی خیلی عصبانیه؟ آره خیلی عصبانیه، اما فکر میکنم چیزی برای نگرانی نیست. رشید حق داره برای زندگیش تصمیم بگیره. بگذاریم. نگران نباش. هم خوب میشه. و همینطور مادر من. انشالله. انشالله. مراقب خودت باش. خداحافظ. راضیه؟ بعد از اینکه شنیدم رشید ازدواج کرده دلم انتقام میخواد. نه آوید ازدواج کرده و نه رضا از مریم دست میکشه. سلیم عزیزم این که کار سختی نیست. فقط توی چند ثانیه میشه از هم جداشون کرد. خیلی سریع جدا میشن. تو اصلا نگران نباش. ما خودم امروز این کار رو انجام میدم. من امروز میام اما نمیخوام هیچ بهونه‌ای بشنوم. من که اصلا هیچ بهونه‌ای برات نیاوردم. بدون هیچ نگرانی برو. خیلی خوب باشه. خداحافظ. خداحافظ.
گرسنم نیست مادر. چرا غذا آوردی؟ چون من گرسنمه مادر. دخترم تو بخور، به منم کاری نداشته باش. مادر من چطور میتونم بدون تو غذا بخورم آخه؟ میدونی که از دیروز هیچی نخوردی. رشید گرسنگی و تشنگی ازم گرفته. غذا از گلوم پایین نمیره. مادر داداش به خاطر خوشحالی ازدواج نکرده، اما بالاخره ازدواج کرده. مادر اگه ما شرایطشو درک نکنیم کی درک کنه؟ داداش میگفت که فقط به خاطر مدرکش ازدواج کرده. مادر همه این کارو میکنن. همه میکنن، اما رشید نباید این کارو میکرد و حالا این کارو کرده و باید قبولش کنیم. نمیدونم زنداییت الان چه فکری میکنه؟ اون از قبلا باها مشکل داشت. مادر چرا برای چیزی که تقصیر تو نبود انقدر هرس و جوش میخوری؟ تو که از داداش نخواسته بودی که بره اونجا و ازدواج کنه. اما زنداییت پیش خودش چی فکر میکنه؟ اونم درک میکنه، اما لطفاً به من قول بده امروز با داداش حرف بزنی. نه باهاش حرف نمیزنم. مادر داداش به جز من و تو کس دیگه ایو نداره. وقتی بچه ها تصمیمای خودشونو بگیرن دیگه به کسی نیاز ندارن. اینجوری نگو مادر. نه من این وضع دوست دارم، نه حتی خود داداش. تو تنها کسی هستی که میتونی برامون تصمیم بگیری. داداش گفته اگه همینجوری عصبانی بمونی از اون دختر جاویرا جدا میشه. هر جایی که تو بگی ازدواج میکنه. اونم حال و روز خوبی نداره. اون چه شده؟ دیابت داره. مادر فکر میکنم ناراحتی تو خیلی اذیتش کرده و قندش رفته بالا. چرا الان داری اینو به من میگی دخترم؟ آخه چرا پسرم باید این مریضی رو تو جوونی بگیره؟ خدایا برو زود بهش زنگ بزن. میخوام باهاش حرف بزنم. الو سلام علیکم داداش. گوشی دستت مادر میخواد حرف بزنه. الو عزیزم، من خوبم. تو به من بگو حال تو چطوره؟ مادر عمه اومده. سلام خواهر جان، حالت چطوره؟ علیکم السلام. بفرما. خواهر مریم نیومده؟ نه عزیزم، اون خونه موند. شنیدم حالت خوب نیست، گفتم بیام یه سری بهت بزنم. ازدواج رشید و بهت تبریک میگم.
اقلیما برو چایی درست کن، یه چیزی هم باهاش بیار. باشه. نه دخترم، من تازه صبحونه خوردم، زحمت نکش. نه الان میرم براتون چایی درست میکنم و میارم. زنده باشی عزیزم. دختر عزیزم آوید کجاست؟ تو اتاقش نشسته. به هم بگو ببینم، عروست مسلمونه یا یه دختر مسیحی گرفته پسرت؟ عروسم مسلمونه، از یه خانواده پاکستانی. خوبه. پس تو هم میدونستی که پسرت یه دختر دیگر رو پسند کرده؟ نه خواهر، من بیخبر بودم. چطور ممکنه؟ آخه این چطور ممکنه ها؟ من واقعا نمیدونستم خواهر. از روزی که درباره ازدواجش گفته من مدام تب دارم. حالا اگه چیزی بگم میگی اشتباه میکنی، چون اگه من اونجا بودم یه سیلی میزدم تو صورتش تا خوب متوجه بشه. خدایا، به مادر و خواهرش اصلا اهمیت نمیده. اونا اینجا تنهان و اون داره تو خارج خوش میگذرونه. اگه چند تا پسر داشتی میشد تحمل کرد. یه مادر برای تک پسرش خیلی آرزوها داره آخه. نمیشه به پسرای جوان سیلی زد. وقتی بچه ها تصمیمی میگیرن، پدر و مادرها باید به تصمیمشون احترام بذارن. خیلی خوبه، اما من که هر چی پسرم بخواد قبول نمی کنم اصلا. خواهر، این اتفاقا بازی سرنوشته. تقدیر اتفاق میفته. فقط خداوند بهشون کمک کنه که با هم زندگی بسازن. خوشحالی اونا برای من کافیه. پس اصلا پشیمون نیستی؟ این تصمیم مادر و پسر بوده. تو بهش اجازه دادی ازدواج کنه، پس چرا دیگه نگران باشی؟ آره دیگه. نه سلیمه جان، خدا شاهده اینجوری نیست. اقلیما، زود باش چاییو بیار، زود باش. نه خواهر، من دیگه میرم. خدا نگهدار. داشتم چایی رو میابردم مادر. اما دیگه رفت. رفته؟ نمیخواد به خاطر اینکه رفته نگران باشی. اون خیلی اینجا نمیموند. اومده بود فقط خبر بگیره که بعد از ازدواج پسرش تو خونه ما اوضاع از چه قراره. آخه تقصیر عمه نیست که مادر. اگه چیزی بگم میگی اشتباه میکنی. اینم از زرنگیش بود. اول برای پسرش زن گرفت، بعد جلوی برادرش گریه کرد و شروع کرد به حرف زدن که باید از خوشحالی بچه‌هامون خوشحال باشیم. اون دیگه خیلی زرنگه به خدا. اون یه آدم 7 رنگه. باید تا وقتی عمه اینجا بود اینا رو میگفتی، نه الان که رفته. عمه دوست شده. اگه شماها براش مهم بودین باید مراقبمون میبود، درسته یا نه؟ حالا چی کار کنم؟ بیسکویتا رو دوباره بذار تو بستش، چاییارم بیار برای من. توی گرما وایسادم و چای درست کردم، آخرشم اینجوری. بذارمش تو بسته. خواهر، برادر رشید قسمت تو نبوده. گریه نکن و ناراحت نباش، باشه؟ من داشتم به همه چیز فکر میکردم. میگم خواهر، میخوای رشید رو جادو کنیم؟ اما نداره. به مادر میگم برادر رشید باید با تو ازدواج میکرده، باشه؟ بعد چی؟ تا کاری کنه که توی زندگیش خوشبخت نباشه. کاری کرده خواهرم گریه کنه. نباید آرامش داشته باشه.
بگیرش خواهر سلیمه جان. کاری که خواستی و انجام دادم. این چیه؟ مهم نیست چیه. این خواهر شوهرت برام بگو. اسمش چی بود؟ زیبا. تو خونه خودش درخت داره؟ درخت؟ آره هست داره. پس کاری که میخواستی تمامه. رمال بزرگ گفت این عروسک و زیر خاک درخت سبز دفن کن. باشه. بعد از اون جادوشو خودت میبینی. اما خودت گفتی از این کارا خسته شدی میخوای جواب بگیری. این الان جادوی سیاهه؟ مگه مهمه چیه خواهر سلیمه جان؟ چه سیاه باشه چه سفید، تنها هدف ما اینه که کارمونو برامون انجام بده. به چی فکر میکنی؟ این همه مشکلاتیه که داری. بگیرش، بگیر. دست نکن دیگه.